ببین مامان، ببین کی اومده. رامش، روشا، ببینینش. ایشون جنته. جنت؟ آره، جنتمون برگشته. ببینینش، بغلش کنی. بهتون گفته بودم که جنت یه روز برمیگرده. میدونین مامان، بردمش مسجد که اونجا اذانو بشنوه. یعنی منو ترک نمیکنه دیگه؟ نه عزیز دلم، دیگه ترکمون نمیکنه. رامش ببینش، روشا این خواهر کوچولوتونه. شما بگیرینش، من برم شیرینی بخرم. باشه؟ خواهر شماست عزیزم، قربونتون برم. بیا اینجا بشین. بیا عزیزم، بیا بشین. آره عزیزم بشین. ببین این جنت خوشگل ماست. پسرمو به بغل منم بدین و منم مادر بزرگشم. وای چقدر نازه. آی مامان بزرگ قربونت بیری. بفرمایید. قربونت بیرم من جانم. این چیه؟ سلمانو جهان پسر به دنیا آوردن. تو چرا داری شیرینی پخش میکنی؟ این برای شادی به دنیا اومدن جنته. من اسم دختر سلمانو جنت گذاشتم. این برای شادی اونه. سلمان، از دست این هیچی نگیر یا؟ من دیگه اصلا بهش اعتماد ندارم. از کجا معلوم چیزی تو اینا نریخته باشه؟ مگه من چه آسیبی به بقیه زدم؟ بفرمایید. من هیچی از دستتو نمیخورم، به خصوص این شیرینی به مناسبت اون دختر. آخرین بار این حرفو به دختر جنت زدی، الانم تکرارش کردی. این کارو نکن سلمان، خدا رو خوش نمیاد. اونم مثل این پسر بچه توه. اون فقط دختر توه، چون تو قبولش کردی نه من. این پسر تنها بچمه. از حالا به بعدم حق نداری بیای اینجا. نمیخوام بیای شادی خانواده‌مو به هم بریزی. برو بیرون. گفتم برو بیرون. برو دیگه. منو نگاه میکنه. همش میاد اینجا. ولش کن پسرم. این خوشگلو ببین چجوری داره میخنده. ماشاءالله. بیا پسرم، قربونت بره بابایی. همه ناراحتیات یادت رفت. ای پسر نازم، شاهزاده کوچولوی بابایی، پسر قشنگ مایی تو. آره وقتی بزرگ شدی با هم کریکت بازی میکنی باشه؟ نگاش کن، حتی تو خوابم داره میخنده. دیگه بدش به من. باید بری سر کار سلمان. نه امروز نمیخوام برم سر کار. کل امروزو میخوام پیش پسرم باشم. آره؟ بازم داره میخنده. ممنونم. منو به آرزوم رسوندی. خدا تو رو وسیله قرار داد. نمیتونم بهت بگم چقدر خوشحالم. چون تو این هدیه رو بهم دادی، منم بهت هدیه میدم. اصلا نیازی نیست. نه بگو جهانارا، چی میخوای بگو بهم. شما مردا رو خوب میشناسم. فقط وانمود میکنین میخواین آرزومو برآورده کنین.
نه من اتوناش نیستم. امتحان کن. فقط بگو چی میخوای. مطمئنی؟ آره حتما. از رومینا جدا شو. من الانم جدا شدم. واقعیتشو بخوای دیگه کسی جز تو زندگیم ندارم. خودت هم اینو خوب میدونی. اما سلمان، این بار ازت میخوام که برای همیشه از رومینا جدا بشی. طلاقش بده.